مامان من خیلی خوشحالم تو داری میای ایران عزیزم، خیلی دارم پرواز میکنم. خیلی حس خوبی دارم، خیلی خوشحالم که میخوام بچه‌ام ببینم بعد 10 سال. عزیزم قربونت برم. حسین جان، راضیه جان، با بچه‌ها خوش آمدی. راضیه جونم خیلی خوشحالم داری میای. انقدر خوشحالم نمیدونم چی بگم، باید گریه کنم یا باید بخندم. الهی دورت بگردم زودتر بیا ببینمت. قربونت برم راضیه جون عزیزم. ببین از بس خوشحالم صدام گرفته، نمیدونم چجوری خوشحالیم ابراز کنم. راضیه عزیزم خیلی خوشحالم که داری میای، صبرانه چشم انتظارتم. راضیه جونم دلتنگت بودم، خیلی قصه خوردم، خیلی دوست دارم، امیدوارم هر چه زودتر ببینمت. خیلی دلم برات تنگ شده، قربونت برم. خیلی خوشحالم که بعد 10 سال دارم میبینمت. حقیقتا که من نمیتونم زیاد احساسامو بیان کنم، خودت هم همیشه میدونی. خیلی دوستت دارم. ما خیلی خوشحالیم که داریم بعد 10 سال میبینیمت. الان بغض عجیبی داریم، زیاد نمیتونیم صحبت بکنیم، ولی خوشحالم که رفیق همیشگیمو دوباره دارم میبینم. سلام عمه راضیه، خیلی خوشحالم که میخوام بعد 10 سال ببینمت. سلام عمه راضیه، خیلی خوشحالم که دارم میبینمت. بالاخره انتظارها به پایان رسید. راضیه جون بعد از 10 سال قدمت رو چشم، خیلی دلمون برات تنگ شده بود. خوشحالیم که بالاخره داریم میبینیمت. من 10 سال پیش فقط یک بار راضیه رو دیدم، قربونت برم. خیلی خوشحالم که داری میای میبینمت. انقدر استرس دارم که همه بدنم داره میلرزه. خیلی خیلی ذوق داریم از اومدنت، دوستت دارم. حسین جان، راضیه جان، خیلی خوشحالیم که بعد از 10 سال میتونیم دوباره همدیگه رو ببینیم. دلمون خیلی براتون تنگ شده بود، خیلی دوست داشتیم که زودتر از اینها بتونیم همدیگه رو ببینیم. ما بیایم پیش شما که نشد، قسمتمون نشد و خیلی خوشحالیم که امشب بعد از 10 سال دیدارمون تازه میشه. خاله جون قربونت برم، خیلی خوشحالم که داری میای. واقعا لحظه شماری میکردیم واسه این لحظه، امیدوارم که بهتر کنیم. من اون موقعی که تو رفتی خیلی بچه بودم، اینقدرم بود، 7 سالم بود. الان بعد 10 سال قراره ببینم، واقعا نمیدونم چه ریاکشنی قراره داشته باشم. خیلی خوشحالم داری میای. همین قشنگم، خیلی دلمون برات تنگ شده، بعد 10 سال می‌خوایم ببینیمت. خیلی منتظریم که زودتر ببینیمت. همه راضیه، خیلی دلم برات تنگ شد، خیلی خوشحالم. راضیه جان، حسین عزیزم، خیلی دلم براتون تنگ شده. احساسمو نمیتونم بگم، فقط میتونم بگم که دل تو دلمون نیست که ببینیمتون. انشالله به زودی. خیلی خوشحالم که دارین میاین. یه هفته که بهم گفته بودید میخواین بیاین، اصلا دل تو دلم نبود. ما خیلی خوشحالیم که دارین میاین، یعنی انگار یه دنیایی بهم دادن. از انشالله زودتر برسیم ببینیمتون، بغلتون کنم. خیلی خوشحالم که دارین میاین، امیدوارم زودتر همدیگه رو ببینیم. فهمیدم دارین میاین، خیلی خوشحال شدم. الان خیلی ذوق دارم، استرس دارم، چون که بالاخره نزدیک 10 ساله که ندیدیمت. 10 سال ما تشنه دیدنتون هستیم. خیلی خوشحالم که میخوام ببینمتون. خیلی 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 دلتنگتونم، خیلی خوشحالم که دارید میاین. انشالله که سریعتر بیاین، چون واقعا دیگه صبر نداریم. سلام راضیه جون، خیلی خوشحالم بعد سالها میخوام ببینمت. قربونت برم الهی، بی صبرانه منتظرتم. سلام، خیلی خوشحالم بعد از مدت‌ها حسین رو میبینم، راضیه عزیز رو میبینم. امیدوارم که این آغازی باشه برای سفرهای هر بارشون. خیلی خوشحالیم از اینکه بعد از سالها داریم حسین و راضیه جون رو میبینیم. خیلی خوشحالم. خیلی خوشحالم. من اولین نفر میخوام برم توی بغل. خیلی خوشحالم بعد از 10 سال، واقعا دلمون براشون تنگ شده. انشالله به سلامت برسن و انشالله در کنار هم خوش بگذرونیم.